خب غذای هیجان انگیزی که سفارش داده بودم اومد. ماهی رو درسته سرخش میکنن، همه سیر و ادویجات بهش میزنن و بعد 20 دقیقه صبر میکردم. به خاطر این وسط غذای تند سفارش دادم خوردم تا این برسه و هم سرو شده چه نمیفهمم، ولی هم ظرفش قشنگه هم خودش قشنگه. غذای خوشمزه‌ای به نظر میاد، روش تیکه‌های سیر داره و همش هم گلدن دیپ فرای کردن دیگه. اینجا رستوران اوریجینال تایلندیه. کنارش هم یه با سوسی آورد که پر سیره و جعفرینات فکر کنم با فلفل، یعنی هر چی اینجا سفارش میدی فلفل رو باهاش میارن. دیگه راه خوردنش هم چیز شیکی نمیشه، باید کند رو بزنم تو سوسه. ببینید خیلی خوشمزه است، هم طعم سیر داره هم تنده، خیلی هم تند نیست. عالیه. بانکوک تایلند.